سلام، وقت همگی بخیر. نماد اونس رو می‌بینیم در تایم فریم 5 دقیقه یه حرکت اسپایک با قدرت صعودی داشته. در اصلاحش خب از جایی که می‌بینیم روند اصلی ما اینجا صعود هست، خب دنبال موقعیت‌های خرید می‌گردیم. من یک پوزیشنی رو با حجم 200 باز کردم، دنبال موقعیت‌های بیشترم برای اینکه بتونم حجمی که مد نظرم هست رو اینجا معامله بکنم. فعلا این 200 رو داریم تا ببینیم بازار چه موقعیت بیشتری رو بهمون میده. خب قیمت اینجا خیلی قیمت مناسبیه، چون من حالا انتظار دارم که قیمت صعودی باشه. منتها اگر پایینتر بده پایینتر هم خریداریم، ولی فعلا در این مرحله سعی میکنیم معاملاتمون رو تقسیم کنیم و وارد معامله خرید بشیم. یه موضوعی که گاهن دوستان سوال میپرسن اینه که خب توی این ناحیه وقتی یک الگوی دبل تاپ شکل میگیره ما با این الگو چگونه رفتار کنیم، شیوه مواجهمون باش چیه. ببینید حتی قرار گرفتن این الگو در جای مناسبش هم اهمیت داره. ما الان این کفی که در نظر گرفتیم آره میتونیم به عنوان یک هدنش در واقع دبل تاپ در نظر بگیریم، ولی خب قیمت داره این حرکتی که میکنه بسیار به نفع ماست برای پوزیشن گیری که من باز هم حجم اضافه میکنم، چون در نهایت میدونم که روندی که پیش میگیره روند صعودی است. خب در واقع بعد از این اصلاح پیش بینی ما اینطور حرکتی که از زیر جمع میکنه و به سمت بالا سقف پیش روش حرکت میکنه. به خاطر همین خب خریدامون رو تو این ناحیه انجام میدیم. حالا اینکه این سبک چجوریه و این یکی از سبکای پلن تریدای فول مارجین هست که جلوتر حالا حتما در مورد پلن های تریدی که داریم تو سبکای مختلف با هم بیشتر صحبت میکنیم. سعی میکنم چند تا ویدیو در رابطه با استراتژی‌ها و پلن تریدها تو حوزه‌های مختلف تکنیکالی با هم صحبت داشته باشیم. بریم که ادامه ویدیو رو با هم ببینیم. یه اصطلاحی توی بازار داریم به اسم قیمت ارزون و گرون که حالا فرقی نمیکنه تو کف و سقف بودن یا در چه جهتی بخواد این حرکت بیفته. وقتی قیمت به این شکل داره در جهت مثبت حرکت میکنه و حالا ما میبینیم که اینجا یه لگ صعودی داره، ولی وقتی قیمت پایین میزنه ما میگیم که قیمت ارزونه و مجدد ارزش این رو داره که ما اینجا وارد یک معامله جدید بشیم. چرا؟ چون موقعیت بسیار خوبه واسه یه خرید کردن که این ما از کف معامله رو داشته باشیم. همینطور که شاهد هستید قیمت یه لگ اومد پایین جمع کرد. احتمال اینکه پایین تر هم بزنه هست، ولی بعید میدونم ما بتونیم وارد معامله بشیم. دیگه فکر کنم موجودی حساب اون اجازه نمیده و یعنی حتما تو قیمت پایین تر هم خرید رو میزدم. بله دیگه تست کنیم، جواب نمیده. خب فعلا با همین مدیریت میکنیم معامله رو و میبینیم که از همون منطقه قیمت حجم خرید رو پر کرده، تمام نقدینگی منطقه رو جمع کرده و به سمت بالا در حال حرکت هست. معامله رو باز میذاریم تا بره تمام جهات مثبت رو بزنه و اینجا حالا کل معاملات ما اینجا با این حرکت تو سوده. سعی میکنیم چند پیپ اجازه بدیم صعود بکنه. از اونجایی هم که خب تایم بدی دیگه، به وقت تهران ساعت 10:30 و خیلی نقدینگی تو بازار نیست و همین خاطر خیلی ریسک نمی کنیم. سعی میکنیم اینجا با چند تا حرکت دیگه معامله رو ببندیم و بله اینجا یه بالای دیگه به ما بده معامله رو میبندم. اینم از معامله امشب.